آقای شاه منصوری خیلی خیلی خوش اومدید. به نام خدا، بنده هم سلام عرض می‌کنم خدمت جناب علی و همچنین بینندگان خوبتون در خدمت هستم. سلامت باشید. آقا کی اضافه شدید شما به تیم وکلای این پرونده؟ کی کارو دست گرفتید؟ خب ما در واقع زمانی به این پرونده اضافه شدیم که آقای ویلموس دعواش رو مطرح کرده بود و در روزهایی بودیم که بایستی فدراسیون فوتبال لایه دفاعش رو میفرستاد در پاسخ به دعوای آقای ویلموس. بنابراین یک تیم حقوقی تشکیل شد، متشکل از بنده، آقای ملیحزاده و یک وکیل سوئیسی. همون آقای لودویک دلشاد. قبل از شما سه نفر کی داشت کار پرونده رو پیش می‌برد؟ تا قبل از ما یک سری صحبت شده بود و در واقع پرونده دست کسی نبود و متولی نداشت برای رسیدن. بعد شما رسیدید 4 روز بیشتر مهلت نداشتید که لایحه رو بنویسید؟ خب زمانی که پرونده رو ما مطالعه کردیم، مهلتی که گذاشته بودن تا 25 فوریه بود و خب نزدیک 545 صفحه لایحه بود و 2300 صفحه اگزبیتی بود که در، یعنی پیوست‌هایی بود که به این لایحه افزوده شده بود. بنابراین ما شبانه روز در گام اول بایستی این پرونده رو می‌خونیم و مطالعه می‌کردیم ببینیم موضوعات خاصه ایشون چه چیزهایی هست و بعد از اونم خب لایحه‌ای تنظیم کردیم و یک دعوای تقابل مطرح کردیم و برای فیفا فرستادیم. یعنی شما این کارا رو همه رو تو 4 روز انجام دادید؟ بله بله. فکر شما 300 صفحه، خب خوندنش هم فکر کنم تو 4 روز کار دشواریه. نه خب ببینید، یک بخشش لایحه دفاع بود و بخشش مکاتباتی بود که در بازه‌های زمانی میان فدراسیون فوتبال و این آقا رد و بدل شده بود. یعنی تا قبل از اینکه دوستان تشریف بیارن هیچ کاری نکردیم، پرونده رو هوا بوده، یه جوری 4 روز فرصت مونده به پایان اون مهلتی که فیفا داده بود، تیم در واقع حقوقی میان و تو 4 روز قراره که پرونده رو جمع جور بکنن. بعدش ما توضیح بدید که چی شد، چه روندی طی شد و تا رسید به این صدور رأی. ایشون خب دعوایی رو مطالبه کرده بود با موضوع compensation for breach of contract، یعنی غرامت ناشی از نقض یا فسخ قرارداد بدون دلیل موجه، و اذعان داشته بود که فدراسیون دستمزد منو پرداخت نکرده و من مطالبه کردم مبلغی رو از باب غرامت. خب ما در پاسخ به ایشون و در واقع در پاسخ به این دعوا اعلام کردیم، خب ایشون در 29 سپتامبر قراردادش رو یک طرف فسخ کرده بود، 7-8 نوامبر اومده بود ترکیه و در طی 3 روز مبلغ 2 میلیون یورو در حساب بانکیش کارسازی شده بود. بعد از اون در بازی روی نیمکت ما در بازی مقابل عراق نشست و بعد از اونم ایران رو ترک کرد، یعنی در واقع رابطه قراردادیش رو با ما ترک کرد. و بعد از آن هم هر چقدر میان فدراسیون و ایشون مکاتبات صورت گرفت که آقا برگرد، شما رابطه قراردادی داری، این قرارداد رو در واقع ما این پول رو پرداخت کردیم وفق جدول زمانبندی قرارداد، ایشون دیگه بر نگشت و رفت دعوایی رو مطرح کرد و غرامت شما تو. خب شما اصلا تو تنظیم قرارداد که نبودید کلا؟ نخیر. درسته. خب شما یه جایی اضافه شدید به قضیه. بله. که کلا میتونید بگید تقصیر من نیست، کاری هم نمیتونستم انجام بدم، درسته، ولی الان که به عنوان یه وکیل قرارداد رو نگاه میکنید، نظر خودتون چیه راجع به این قرارداد که میگفتن ما تمام اون مشکلات قراردادهای قبلی رو بررسی کردیم از لحاظ حقوقی این قرارداد؟ خب نه، ما اصلا با آدم غیر متخصص نرفتیم، اینجوری نبود که فقط رئیس فدراسیون و دوست عزیزی که حالا رفیقشون بودن تشریف برده باشن، علاوه حقوقی بررسی شده، شما اینا رو قبول دارین؟ چرا میساقیم؟ خب چیزی که واضحه اینه که ما الان توی دعوا هستیم و مزایا و معایب این قرارداد رو ما الان نمیتونیم بهش اشاره بکنیم که چی چیزه. ما که همه رو اشاره کردیم، رفته شما میتونید اونجا هم ببینید. بله، من فکر میکنم که میتونستیم در واقع این موضوعات رو، یعنی مباحثی که در قرارداد هست یا موضوعاتی که فکر میکنیم گپای این قرارداد بود رو، در نظر شخصی خودم هست به عنوان یک حقوقدان یا یک حقوقخوان، در یک بازه زمانی دیگه بهش بپردازیم. قطعا ما هم نظر داریم روی این قرارداد، قطعا ما هم میگیم اینجاش بعد اینجوری میشد، اونجاش بعد اینجوری میشد، اما فعلا در حال حاضر من معذورم. ما چند ماه پیش بود ما بررسی کردیم، گفتن فعلا نپردازید، الان محکوم شدیم به 6,200,000 یورو، بازم میگید فعلا نپردازیم، من بذاریم یه سال دیگه که پول کسم بدید و به 7 میلیون یورو برسه با دستیارو، بعد بگید بازم نپردازید. ببینید جناب، خب من که الان در خدمت شما که هستم تریبون فدراسیون فوتبال که نیستم، در واقع من امشب خدمت رسیدم برای اینکه
یک تبیینی بکنم موضوع رو و بگم ما کجای کار هستیم و داریم چه کار میکنیم روی این پرونده. من بر این باورم کسانی که قراردادو نوشتن از قراردادشون باید دفاع بکنن و پاسخگو باشن در مورد قراردادشون که آقا این قرارداد ما به این کیفیت نوشتیم و به این دلایل نوشتیم. میشه بگیم کی نوشته دقیقاً؟ شما الان باید بدونید وکیل پرونده ما میشه ندونه کی نوشته، چون باید اول نفر با اون صحبت کنه. من در فدراسیون فوتبال روزهای اول به همراه تیمی که مشغول بودیم در پی این بودیم که قرارداد رو کی نوشته واقعا، یعنی از واحد بین الملل پرسیدیم، از جناب دکتر براتی پرسیدیم، از جناب فغانپور پرسیدیم. ظاهرا این قرارداد یک درفتی بوده از قراردادی که کیروش نوشته شده و در واقع چکیده اون قرارداد بوده با تجاربی که فدراسیون در ادوار گذشته داشته، مشکلاتی که با کارلوس کیروش داشته اونها رو حذف کرده و این قرارداد رو با آقای بیراتی. پرانتزه چی؟ اون معلوم نیست آقای میساق. یعنی رو پرانتز مگه شکایت نکردن؟ نه، منظورم اینه که معلوم نیست. آها. نمیدونم از کجا اومده اون واقعا. یه ذره عجیب نیست؟ خیلی عجیب. عجیب؟ ما داریم در مورد 6 میلیون یورو صحبت میکنیم. ببینید، البته خب متاسفانه ما در مورد بحث قراردادی یا حقوق فوتبال صحبت میکنیم، یه چنین اتفاقاتی میفته و میایم میگیم چرا اینجوری شد. وضعیت پرونده های ما، وضعیت قراردادهای ما تو باشگاه هم مگه چجوری؟ یعنی میخوام خدمتتون عرض بکنم این هم در مسیر اونه. یعنی ما راه درستی رو نمیریم در شیوه قرارداد نویسی در مسائل فوتبال. به هر جهت داریم پرداخت میکنیم، پول داریم میدیم و ای کاش یه جایی این حداقل یه درسی بشه که این جای دقیقاً همین جاست دیگه. به نظرم این دورانی که کار اشتباه کردیم تموم شد، رفت تموم شده و امشب با حضور دوستان از اون از بازرسی کل کشور، از مجلس شورای اسلامی، دوستانی که روی خط هم خواهند اومد، به این قضیه میرسیم دیگه. تا یه جایی میشه اشتباه کرد. پول بیت المال 6 میلیون یورو، 6200 الان 170 میلیارد تومان میشه. ما وقتی اینجا داریم خودمون رو میکشیم، بالبال میزنیم، یادتون باشه سر یه کلمه من به آقای تاج میگفتم ایشون جواب دیگه ای میدادن، میزدن به در و دیوار جواب ها رو، وقتی همه داشتن اینجا هرس میخوردن و گفتن یکی از بهترین قراردادهاست، قرارداد فوق العاده، ما درس گرفتیم از قرارداد قبلی، خب دل بقیه میسوخت. چون الان 6 میلیون یورو رو کی میخواد بده؟ حالا تو اینو تو بخش بعدی صحبت میکنیم. شما میدونم الان چون به عنوان یه عضوی از فدراسیون اینجا تشریف دارید، حالا آقای بهاروند، آقای نبی، دوستانی که شاید اون موقع هم حالا خیلی نقش مستقیمی نداشتن دیگه، آقای تاج و دوستانی که در هیئت رئیسی فدراسیون فوتبال بودن باید بیان به هم نهادهای نظارتی و قانونی پاسخگو باشن و همینطور به رسانه ها. ولی خب شما از طرف این عزیزان تشریف دارید اینجا به خاطر همون روی سخن من هستید. اصلا به عنوان یه حقوقدان شما بالاخره قسم خوردید که کارتون رو درست و صادقانه انجام بدید دیگه. خدایش اگه بخواید قرارداد ناکنین، قرارداد به نظر خودتون چقدر ایراد داره؟ آقای میسقی، من این نکته رو خدمتتون عرض بکنم، این لازمه که من اینو بگم. اگر شخص آقای بهاروند نبودن، اگر شخص آقای نبی نمی اومدن این موضوع رو فالو بکنن و پیگیری بکنند، حتی ما به اینجا هم نمی رسیدیم. از این بدتر هم میشه؟ از این بدتر هم میتونست بشه. یعنی اینکه یک سری موضوعات دیگر رو قطعا ویلموتس میتونست مطرح کنه. مثلا اجازه بدید که در مورد این موضوع، یعنی نه رپیوتیشنی که مطرح کرده که دمیج افکت، اگه منظورتون بله مطرح کرده، میخوام خدمتتون عرض بکنم تمام دنیا، تمام فدراسیون هایی که هستن یک سری افراد نشستن به نام لیگال کانسیلر، اصلا تخصصشون همینه. ما آقای دکتر براتی چند تا کار انجام بده، آقای فغانپور چند، ما نداریم آقای میساقی. ما این درده، یعنی یک درد بزرگ در فوتبال ما، در ورزش ماست، از افراد استفاده میکنیم که کارشون اینه، همینو بلدن و همینو ما داریم. آقای میساقی، ما آدمای خوبی داریم که تو این موضوعات تخصص دارن و بلدن قرارداد بنویسن. خب تو این ماجرا من خدمتتون عرض میکنم، اگر آقای بهاروند نبودن، یعنی میگفتن آقا بیا این دعوا هست، ببین به داد این ماجرا برس، چون که میدونید ما در یک برهه‌ای واقعا ورود پیدا کردیم به پرونده که مثلا با وکلای تاپ تو سطح کلاس A جهانی که صحبت میکردیم قبول نکردن و البته که ما از نظر مالی هم واقعا توانایی پرداختش رو نداشتیم. تو الان ما چرا لودویک رو استخدام کردیم برای این پرونده که الان هم اخراجش کردیم، خبر اخراجش الان بچه ها میزنن. لودویک دلشاد که تمام پرونده های مربوط به بازیکن ایرانی رو باخته تو فیفا، نمونهش اگه میخواد من لیستش رو بیارم. آقای میسقی، داستان از این قرار شد سر لودویک، ما اومدیم نگاه کردیم ببینیم که چه حق انتخابایی داریم.
روز اول که من بر این باور بودم، این اعتقاد داشتم که آقا جان اصلا وکیل خارجی نگیریم، چون که ما الان توی فضایی هستیم که دسترسی نداریم، راحت نمیتونیم پاشیم بریم سوئیس یقه طرفو بگیریم بگیم آقا داری چیکار میکنی چیکار نمیکنی رفتین. گفتیم خب ما این پتانسیل داخلی رو داریم، بر اساس این پتانسیل داخلی بیام استفاده بکنیم. یعنی ما تیم، ما تیم ایرانی اعتقاد به حضور وکیل خارجی نداشت، اما خب گفتن که بایستی باشه. کی گفت؟ دوره قبلی گفته بودن که یک وکیل خارجی و وکیل سوئیسی باشه. آقای تاج، ما رسیدیم به اینجا که گفتیم خب انتخاب بکنیم ببینیم کیا هستن که بیان. با کسی که صحبت شده بود، اصلا حوزه کاریش حوزه مالیات بود، حوزه کار بود، حوزه کار امور اجتماعی، رابطه کارگر، حوزه دوپینگ بود. اساسا مباحث در واقع قرارداد آره اینها رو اصلا در جریان نبود و کارنامه‌ای هم نداشت. سراغ موتا رفتیم، موتا قبول نکرد. اومدیم سراغ این آقا رو، در واقع خب ایشون 9 سال نایب رئیس پی اس سی بود، نایب رئیس دپارتمان حقوقی فیفا بود، آدم کارنامه داری بود و هست. آقای میساقی آره کارنامهش خوبه، همه رو باخته. نه منظورم توی جاهایی که حضور پیدا کرده و خب از نظر مبلغی هم مبلغش به توانایی ما در واقع میخورد. منتها تنها کاری که از دستمون بر اومد انجام بدیم این بود که تحت لوای ما کار بکنه، یعنی که مستقلا این اختیار رو بهش ندیم که کار بکنه و رسیدیم به اینجا. منتها نکته ای که در دعاوی میان مربیان و حالا فدراسیون ها و باشگاه ها اهمیت داره اینه که مبنا و منشأ رسیدگی قرارداده. یعنی شما آیین‌نامه نقل و انتقالات یک بخشی از این ماجرا است، اصل اون قرارداد است، آنچه که میان من و شما توافق شد. بنابراین این خیلی باید واضح باشه، خیلی روشن باشه، کلاسیفایی بشه در واقع توی ماجرا که ما تو همین بخش مشکل داشتیم. آقای شاه منصوری، من اول اینو بگم، ما یه صفحه از قرارداد یادم، یه مراسمی بود، الان بچه‌ها به من میگن یه مراسمی بود، دوربین فوتبال برترم رفته بود قرارداد و بچه‌ها و دوستان فدراسیون آقای علوی و رفقامون روی میز داشتن، یک صفحه از اون قرارداد، یک صفحه، اون صفحه مشکل داشت. باورتون میشه مراسم تیم ملی امید بود که آقای مارک ویلموتس رو قرار داشتم، یه صفحه‌شو با دوربین گرفته بودم، اون یه صفحه رو اومدیم خودمون خوندیم، نه اینکه بدیم به تیم وکلا و حقوقی و اینا. شما اولین بار خودتون بگید الان صادقانه ببیننده، و قرارداد گرفتید خوندید، نمیدونم مشکل، حتی مشکل نگارشی داره این قرارداد، قشنگ بگید ببیننده های ما. بله خب من واقعا خب اگر قرار باشه در مورد یک قرارداد استاندارد صحبت بکنم، یک قرارداد استاندارد یک ساختاری داره که بر اساس اون ساختار میگن خب این یک قرارداد ایدئاله. قرارداد ایدئال قراردادی که حافظ منافع شما در تمام جهات باشه. و این رو فراموش نکنیم جناب میساقی، ما در این قرارداد درافتر بودیم، یعنی ما این قرارداد رو تنظیم کردیم و پیشنویس داشتیم. اما اینکه این قرارداد در چه زمانی، در چه مکانی، در چه شرایطی فدراسیون فوتبال تنظیم کرده و امضا کرده نکته بسیار پر اهمیتیه. یعنی اینکه باید قرارداد رو بر اساس مقتضیات زمانی اون برهه بررسی بکنیم. چیزی که من یافتم از این قرارداد اینه که این قرارداد صرفاً بناش بر این بوده که دیگه چالش‌هایی که ما به کیروش داشتیم رو دیگه برای ما مجدداً به وجود نیاره. مثلا نه اون چالش‌ها که اصلا چیزای عادی، مثل اینکه بر علیه مسئول فدراسیون نمیتونیم مصاحبه کنیم، یکیش این بود. یعنی شما فکر کن چیا خودشون رفته بودن دیدن که چیا به ضرر ما واسه محرمانگی قرار آفرین محرمانه باشه، نتونه انتشار پیدا بکنه و و و نکات مختلف. بعد به این رسیدیم، ما اون قرارداد رو دوباره خوندیم، دوستان میگفتن که اون بند فسخ قرارداد، آقا هر طرفی که نتونست به تعهدش عمل کنه، مثلا مربی یه طرف فسخ کرد، 3 ماهشو میگیره. ما گفتیم آقا این قضیه فقط 3 ماه نیست، اون گفته یا یه مقداری یا اور سرتن فی، که حالا با آقای تاج سر همین مشکل داشتیم و همون موقع هم بهشون گفتیم که آقا اینا میرن سر همین شکایت میکنن. گفت نه این اتفاقا جزو نکات درخشان قرارداد. نظر شما چیه؟ از این منظر که این واقعا این موضوع برای اولین بار در فوتبال ما نوآوری شد و ما اومدیم تکلیف این که اگر قرارداد در واقع بریچ شد، نقض شد، ریلیز شدن، رهاسازی شدن رو مشخص کردیم، بله
اما شیوه پیاده سازی این ماجرا هم در واقع اهمیت داره که ما حتما از افرادی که اینو بلد هستن و میدونن به چه کیفیتی باید نوشته بشه استفاده بکنیم، نه در این قرارداد، در کلیه قراردادهای موجود. اما اینجوری که خودمون رو زدیم ما در مورد حالا با این پرانتز، ما در مورد این قرارداد، در مورد من این قول رو به شما میدم و وظیفه‌م هم هست که این کارو انجام بدم، کمون که الان وظیفه‌م هست که در مورد این موضوعات به دیتیل صحبت نکنم. ما شما نگران اون بحث بعدی کسی؟ قطعاً میدونید. خب ما این همین داستان رو با آقای تاج هم داشتیم قبلا. شو الان پس حالا راجع به پرانتز و اینا صحبت نمی‌کنم. الان 6 میلیون 200 هزار یورو، 2 میلیون یورو دادیم. بله. 6 و 200 محکوم شده فدراسیونمون میشه 8 و 200. هنوز دستیار هم حکمش نیومده. یعنی این بزرگترین افتضاحیه که یه سیستم مدیریتی فدراسیون میتونه انجام بده. یعنی از این بدتر دیگه نمیشه. شما گذشته، حال و آینده تیم ملی تو داری نابود میکنی. این 6 میلیون یورو میتونه تمام اردوهای تدارکاتی ایران باشه جام جهانی بعدی. تیم اسکوچیش الان بره 4 تا بازی تدارکاتی درست انجام بده. کمپو درست بکنیم، وضعیتشو بهتر بکنیم. وضعیت آوردن بازیکن‌ها به تیم ملیمون 6 میلیون یورو که حالا تکلیفش توی بخش بعدی قطعا مشخص میکنیم. الان بازم همچنان شما امید دارید که شکایت بکنید به سی ای اس، پرونده بره توی کس بررسی بشه یا نه؟ خب مستحضری جناب میثاقی، پرونده بعد از این در واقع مرجع، دو مرجع دیگه هم داره، دادگاه عالی ورزش و دادگاه سوئیس. بنابراین ما اگر این پرونده رو هم در این مقطع میبردیم قطعا اونوریا تقاضای گرانز میکردن و تجدید نظر خواهی میکردن در کس. تفاوت هم در کس با پی اس سی یا دی آر سی خیلی زیاده، از این منظر که ما در پی اس سی یا دی آر سی جلسات هیرینگ و استماع نداریم، اما در کس داریم. نکته بسیار مهمی که در کس هست اینه که در واقع رسیدگی از نو شروع میشه با قاضیای جدید و با رویکرد قانون مدنی. پس چرا هیچ کدوم از پرونده‌های فوتبالی که رفته کس عوض نشده رأیش؟ من میتونم براتون مثال بیارم، الانم میتونم لیستشو بندازیم. خیلی از مربی 10 سال اخیر رو سوال خوبی پرسیدید. به خاطر اینکه جناب میثاقی، ما در قرارداد فقط قراردادو میبینیم. قرارداد سه مقطع داره. در واقع یک اون مذاکراتی که شما میکنید، دو زمانیه که شما منعقدش میکنی و سه زمانیه که شما اجرا میکنی. هر کدوم از این دو حالت دوم و سوم رو شما عملیاتی نکنی و مشکل میکنی. شما قرارداد ایدئال بنویس، وقتی انجامش ندی، انجام ندی رأی نخواهی. این که میگی شما ما شانس داریم، من دارم رجوع میکنم به این 10 سال گذشته، نگاه میکنم پرونده رو همش رفته کس و هیچ کدوم. من امیدوارم که این اتفاق بیفته آقای شاهمنصوری و شما شانس داشته باشید برای اینکه بتونید برگردونید رأی و تغییر بدید. ولی خب سبقه یه چیز دیگه میگه و حالا تیم وکلای آقای ویلموتس هم بیاید مقایسه بکنید، به هر حال کاری که اون انجام دادن چیز دیگه میشه. یه نکته من فقط به عنوان سوال آخرم بپرسم، شما قرار بود اعتراض بکنید به فیفا که چرا این پرونده رو با یه قاضی داری بررسی میکنی، باید با سه تا قاضی بررسی بکنی. نامش الان بچه‌ها میندازن اینجا، اصل نامه رو رفقای من زحمت کشیدن دادن بهمون، بچه‌ها نامه رو میذارن. چرا نامه رو ارسال نکرد به فیفا؟ خب میدونید بر اساس این نامه است. بله بله، بر اساس موازین قانونی از تاریخی که به ما ابلاغ میشه ما ظرف مدت 5 روز میتونیم در واقع قاضی رو چالش بکنیم و به چالش بکشیم. سر این موضوع حالات مختلفی داشتیم. اولین حالتی که داشتیم این بود که خب ما اگر این، خب میدونید که میبینید که ما این نامه رو آماده کردیم، نامه رو آماده کردید، مهرموم کردید، نامه ارسال نشده به فیفا. عرضم همینه، ما به این نتیجه رسیدیم، یعنی در واقع به این اجماع، اجماع ما فقط تیم حقوقی ما هم نبود، هرچند که آقای لادویک هم روی این ماجرا نه کامنتی برای ما گذاشت و نه در واقع این رو کانفرم کرد که آقا این کار رو انجام بدید. ما گفتیم اگر این ایراد رو بگیره و ایراد رو نپذیرن، در واقع این ذهنیت و این شعبه ممکنه برای این قاضی به وجود بیاد. یک و دو، اینکه اگر ما بخوایم ایراد در کس بگیریم، چون که این ایراد جدی هم است، یعنی موضوعی که ما میتونیم خوب بهش متشبث بشیم. چرا از این شانس استفاده نکرد؟ چرا جواب من نمیدید آقا شما؟ من منتظرم یه 5 تصمیم لودویک در مورد این ماجرا کانفرم نه، یعنی ما این نامه رو که ارسال کردیم کانفرمش نکرد که آقا این رو بفرستید. لودویک گفت نفرستید. لودویکم که الان امروز اخراج کردن، چه فایده داره؟ در واقع گفت نفرستید و به این اجماع نرسید. الان چه جوری میشه که روزی که رأی پرونده میاد فدراسیون لودویکو اخراج میکنه؟ من هنوز اینو خبرش الان بچه‌ها میذارم ببینید. نوشته آقای لودویک دلشاد از
پرونده کنار گذاشته اصلا از اخراج شده. چون که من این که میگم خبرش ندارم، چون تا 8 و 9 شب من فدراسیون بودم و در مورد این موضوع صحبتی نشد. کی به شما گفته بود که کسی گفته بود از فدراسیون فوتبال که به تک قاضی بودن اعتراض نکنید نامه رو نفرستید؟ نه از فدراسیون شما میگید لودویگ گفت که نه. این الان خبره وکیل سوئیسی فدراسیون فوتبال که ما این همه سر این دوستمون صحبت کردیم با رئیس سابق فدراسیون فوتبال و گفتن که در واقع نه ایشون باشه و کارش انجام شو اینا. آقای من به نظرم آقای شاه منصوری خب جوان هستن به عنوان نماینده فدراسیون اگه اینجا حضور دارن دلیلش اینه که ما می‌خواستیم با آقای بهاروند صحبت بکنیم، با آقای نبی صحبت بکنیم. دوستان اصلی که این تصمیم گرفتن تیم قبلی فدراسیون فوتبال هستن که به یک باره به هر حال حالشون نامساعد شد و کنار گذاشته شدن و رفتن و الان ما ایشون رو داریم به عنوان وکیل پرونده که نه تو نوشتنش دست داشتن، همونجوری که خودشون میگن 4 روز قبل از اینکه ارسال بشه اومدن و کارو حالا یه جوری جمع کردن و موفقیت‌آمیز هم نبوده. خودشون هم میدونن که توی کسم شانسی ندارن. قاضی این پرونده الان قاضی پرونده برانکو ایوانکوویچ. یه سوال فقط کردن، شما قبل از این خودتون سابقه کارهای این مدلی داشتید برای پرونده‌های مختلف؟ کیا مثلا چه پرونده‌ای تو فیفا؟ من سالیان سال به عنوان مدیر حقوقی باشگاه‌ها در واقع کار کردم، مثلا پرونده ایور فراهیچ و خیلی از پرونده‌هایی که بوده چه در داخل و چه در خارج و همراه آقای ملیزاده کار کرد. بسیار عالی. آقای شاه منصوری عزیز، نکته آخری اگه دارید به عنوان کسی که از فدراسیون تشریف آوردید اینجا درباره پرونده ویلموس، چون همه مردم هم الان نگران هستن و هم ناراحت هستن از این اتفاقی که افتاده. من اون روزم خدمت آیتاج گفتم، یعنی بدترین اتفاقی که میتونست برای فدراسیون فوتبال ایران و هواداره فوتبال تیم ملی، اونایی که دغدغه‌شون تیم ملی بیفته، همین داستانه. یعنی شما فکر کن تو این وضعیت مشکلات مالی اقتصادی، یعنی 6,037,000 یورو قبل از اینکه رأی دستیار ساده بشه، بزرگترین اتفاقیه که میتونه برای فدراسیون فوتبال بیفته و داغون بکنه تیم ملی ما، اردوهای تیم ملی ما، اون قصه‌ای که وجود داشته. شما الان موضعتون به عنوان یکی از وکیلای جناب میثاقی، من در واقع امشب نیومدم اینجا که تریبون فدراسیون فوتبال بشم. امشب اومدم در واقع از موضع خودمون و تیم حقوقی خودمون، چون که میدونید ما جناب میثاقی بدون رابطه قراردادی و مالی برای فدراسیون کار کردیم. این تیم این هیچ افتخاری نداره، نه برای فدراسیون نه برای شما. بله، بله. فدراسیون باید بهترین وکلا رو استخدام میکرد. بله، بله. نه اینکه شما رو بیاره که بخواد رزومه بشه برای شما. نه. یا آقای ملیزاده یا هر کسی. نه ببینم میسم شما، نه میگم یعنی ممکنه شما یه ارتباطی با یه نفر داشته باشی تو فدراسیون، بگی آقا منو بیار به عنوان وکیل این پرونده. نه دارم عرض میکنم کار درست اینه که بهترین وکیل رو میآورد که ما 6 میلیون یورو نمیآورد نمیدادیم. الان افتخاری نیست که آقا من پول نگرفتم برای فدراسیون ولی کار درست برمیگشت به عقب تر. آفرین. و در مورد کار درست و کار غلط، بعد از اینکه این پرونده تموم شد ما به تفصیل صحبت میکنیم در موردش. اما میخوام خدمتون عرض بکنم که این پرونده، این لایحه تو این بازه زمانی کم با خیلی از افراد متخصص در این ماجرا، اساتید هم در ایران و حتی بیرون مشورت شد. یعنی شما لایحه ما رو که میکنید منطبق با اون قرارداد، کسی ایرادی برش وارد نمیکنه. میخوام خدمتتون عرض کنم آقای میثاقی، بهترینمون یعنی سعی کردیم که انجام بدیم، اما خیلی موضوعات دیگه هست که بعد از اینکه پرونده رأیش قطعی شد و موضوعات مختوم شد راجع به جزئیاتش با هم صحبت. خیلی ممنونم از آقای شاه منصوری عزیز، از آقای ملیزاده که تشریف آوردن، وکلای پرونده بودن، دو تا از سه تا که با لودویگ دلشاتو ما نداریم.